احتمالاً داستان حضرت موسی و فرعون رو شنیده باشید. تو این ویدیو میخوام به یه نکته اشاره کنم که واقعاً میتونه زندگی تو یک باره تغییر بده. فرعون وقتی تو دریا غرق شده به حضرت موسی 3 بار میگه موسی منو نجات بده. موسی میگه نه. دوباره میگه منو نجات بده، تمام اموالمو به تو میدم. دوباره میگه نه. دوباره برای بار آخر میگه منو نجات بده، با تو همیار میشم، با تو میام. خب باز موسی میگه نه. همونجا به موسی وحی میشه و خدا میگه ای موسی اگر فقط یک بار فرعون به تو گفته، به من گفته بود، اونو نجات میدادم و نمیذاشتم غرق بشه. فقط یک بار اگه به من میگفته بود. برمیگرده به داستان زندگی ما به جای اینکه بریم به خدا بگیم، از خدا کمک بخوایم و از خدا یاری بخوایم، میریم به بنده هاش میگیم و بنده ها هم مسلما تو رو ناامید میکنن. باید فقط به خدا بگی و فقط از